ببخشید، اینجا کجاست؟ اینجا یه جای عجیبه، خیلی عجیب. یه جایی نزدیک سرزمین بیگانه. هر جایی که تو دوست داشته باشه. میتونی تو آب شنا کنی، اون واقعیه. وقتی مامبل برای اولین بار بیگانه ها را دید، درست همونطوری بودند که مرغ دریایی گفته بود. ببخشید، شما چرا ماهیای ما رو میگیرین؟ پنگوئن های زشت و بیپر با صورت های گرد و صاف. چرا ماهیامون رو میگیرین؟ دارین ما رو نابود میکنین. نه صبر کنین. وای. سلام اهالی سرزمین بیگانه ها. چرا شما ماهیای ما رو میگیرین؟ میدونم منظوری ندارین، ولی این باعث میشه که ما از گرسنگی بمیریم. منظور منو نمیفهمین؟ یعنی شما زبون پنگوئنی بلد نیستین؟ پنگوئن میفهمین؟ شما دارین ماهیای ما رو میدزدین. خواهش میکنم یکی با من حرف بزنه. شما دارین ما رو نابود میکنین. بعد از گذشت 3 روز صداشو از دست داد و بعد از گذشت 3 ماه عقلش رو هم از دست داد. پسران، بالاخره ماهیا رو پیدا کردیم. مامان. سلام مامبل. مامان. هی رفیق، مهم نیست دیگران در مورد چی بگن، مهم اینه که ما میدونیم تو چی هستی. راستی چرا تو دیگه برنگشت؟ بس کنید، بذارید غذا شو تو خودتو سیر کن، به ما فکر نکن. ولی اینجا برای همه غذا هست. خیلی خوبه، ولی ما دیگه باید بریم. نه مامان، اینجا واسه همه غذا هست. نگاه کن. بیا بگیر، بیاین بخورید.